تا حالا یه نقاشی دیدید که نه تنها اشکتون رو در بیاره بلکه باعث آتش سوزی بشه؟ داستان امروز ما درباره یه تابلوی نقاشی به نام کودک گریان که صدها نسخه از اون تو خونه‌های مردم وجود داشت، ولی انگار هر جا که میرفت یه اتفاق مرموز پشت سرش همیشه وجود داشت. بیایید امروز بریم سراغ این داستان مرموز. سالها پیش توی آتش سوزی غیر منتظره که تو خونه‌ای در انگلستان رخ میده، وقتی تیم امداد برای خاموش کردن آتش به اونجا میرسن، با صحنه عجیبی مواجه میشن و میبینن تمام وسایل خونه به خاکستر تبدیل شده، به جز یه تابلوی نقاشی که روی دیوار کاملا سالم باقی مونده. تابلو نقاشی چهره معصوم پسر بچه‌ای بوده که چند قطره اشک هم از چشماش سرازی بوده. هنوز ماجرای این اتفاق عجیب تو سر زبونها میچرخیده که اتفاق جدید میفته. در برادفورد باز خونه‌ای طعمه حریق میشه و فقط تابلوی نقاشی پسرک گریان در اون سالم میمونه. اتفاق دوم سبب میشه که خبرنگاران کنجکاو زیادی شروع به تهیه خبر درباره این موضوع داغ روز داشته باشن. کم کم در میون همه شایعه ها صحبت ها درباره شیطانی بودن این تابلو پررنگ میشه و جالب این که آتش سوزی ها زنجیره‌ای ادامه پیدا میکنه. خلاصه این که این داستان عجیب و غریب مورد توجه یه روزنامه انگلیسی قرار میگیره و تیتر نفرین پورتری پسر بچه گریان تو این روزنامه یک بمب خبری رو تو انگلستان منفجر میکنه و سبب میشه خیلی ها کپی های این نقاشی رو تو آتیش بندازن و صحت این گفته رو محک بزنن. و اما ماجرای چگونگی ترسیم این نقاشی عجیب و پرحاشیه چی بوده؟ این تابلو نحوه کشیده شدنش هم مثل اثرات بعدیش عجیب و غریب بوده. گفته میشه که این تابلو اثر یه هنرمند ایتالیایی به نام برونو آمادیو بوده که با نام مستعار جوانی براگولین فعالیت هنری داشت. گفته شده برونو یه شب سرد زمستونی در حال قدم زدن تو خیابون بوده که کناره پیاده رو با پسرکی مواجه میشه که گوشه‌ای کز کرده و گریه میکنه. پسرک لباسهای کهنه‌ای به تن داشته، به نظر بیکس و یتیم میومده و برونو اون رو به کارگاهش میبره و بهش غذا و جا میده و این میون تابلوی هم از چهره پسر بچه با همون اشک معروفش ترسیم میکنه. بعد از این اتفاق پسرک هر از گاهی به کارگاه برونو سر میزده و نقاش هم پورتری از اون رو میکشیده و به فروش میرسونده. تا اینکه روزی کشیشی که یه نسخه از پسر بچه گریون رو در دست داشته به کارگاه برونو میاد و به اون میگه که این بچه دونبونیلو نام داره و هر جا بره بعدش اونجا به آتیش کشیده میشه. پاز بدیم اینجا. اگه تا اینجا داستان براتون جالب بوده ویدیو رو لایک کنید تا بریم ادامه داستان رو دنبال کنید. پدر و مادر این کودک هم در اثر آتش سوزی جان میسپارن، در حالی که این کودک اون آتش سوزی جان سالم به در میبره و زنده میمونه و بعد از اون به یتیم خونه انتقال میدنش. متاسفانه اون یتیم خونه هم دچار آتش سوزی میشه و کودکان زیادی قربانی میشن. کشیش به برونو میگه که تابلوهای این پسر رو نابود کنه و دیگه به اون اجازه ورود به کارگاه رو نده. و عجیب این که چند ماه بعد از این اتفاق گالری برونو هم تو آتیش میسوزه و تمام نقاشی‌هاش از بین میرن. در مورد خود این پسر بچه دو روایت مختلف وجود داشت. یکی این که بعد از کشته شدن پدر و مادر این کودک تو آتش سوزی، در حالی که تو یتیم خونه بوده، این یتیم خونه تو جنگ جهانی دوم بمباران شده و این کودک در اونجا کشته میشه و روحش که بین دو دنیا سرگردان بوده و تجربه های بدی داشته سبب آتش گرفتن خونه های بقیه میشد. و یه روایت دیگه که میگه سالها بعد اتومبیلی بعد از برخورد با یک دیوار ناگهان آتیش میگیره. سرنشین این اتومبیل از شدت سوختگی قابل شناسایی نبوده، ولی از رو مدارک و گواهینامه متوجه میشن که راننده دونبونیلو همون بچه گریان بود. این ماجرا
تو منابع متفاوتی به طور مختلفی بیان شده. نظر شما چیه؟ به نظرتون چقدر از این داستان طی سالهایی که از روی اون گذشته تغییرات داشته؟ نظراتتون رو کامنت کنید. حتما میخونم. دوستان، برای یه دانستنی شگفت‌انگیز دیگه منتظر چهارشنبه بعدی باشید. خدا نگهدار.